امشب در 24 ترامپ میگه آمریکا ذخایر اورانیوم ایران رو میگیره و نابود میکنه. And we cannot let Iran have a nuclear weapon. That's all it is. We can't let it. You will have همزمان با گزارش‌های متناقض درباره موضع تازه تهران، رئیس جمهوری آمریکا میگه کنترل کامل تنگه هرمز در دست ایالات متحده است. گزارش‌ها از دست بالای مقامات تندروی سپاه در تصمیم‌گیری‌های جمهوری اسلامی. اسوسییتد پرس میگه احمد وحیدی به چهره کلیدی در مواضع مذاکراتی ایران تبدیل شده. و انتقاد جدید ابوظبی از رفتارهای تهاجمی جمهوری اسلامی در خلیج فارس. امارات میگه اعتماد کشورهای منطقه به ایران از بین رفته. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رئیس جمهوری آمریکا با موفق دانستن محاصره دریای ایران گفته کنترل کامل تنگه هرمز در دست آمریکاست. دونالد ترامپ گفته این محاصره 100% موثر بوده و هیچ کسی نتونسته از اون عبور کنه. ترامپ در عین حال تاکید کرده آمریکا اورانیوم غنی شده ایران رو میگیره و نابود میکنه. این در حالیه که پیشتر رویترز به نقل از 2 منبع ایرانی نوشته که مجتبی خامنه‌ای دستور داده ذخایر اورانیوم در ایران باقی بمونه، هرچند که بعضی منابع خبری به نقل از کاخ سفید این خبر رویترز رو نادرست خوندن. ما کنترل کامل تنگه هرمز رو در اختیار داریم. همونطور که میدونید با حصر دریایی 100% موفق بوده. هیچ کس نتونسته از این دیوار فولادین که نیروی دریایی ماست عبور کنه. ما یا اطمینان حاصل خواهیم کرد که سلاح هسته‌ای ندارن، یا اینکه باید یک کار دراماتیکی انجام بدیم، یک کار قاطعی باید انجام بدیم و در نهایت اگر از مردم آمریکا بپرسید همه موافقن که ایران نمیتونه سلاح هسته‌ای داشته باشه. ما میخوایم که تنگه هرمز باز بشه، آزاد باشه، عوارض نمیخوایم. این یک آبراه بین‌المللی است و بنابراین نمیتونن که عوارض بگیرن. در حال حاضر الان روزی 500 میلیون دلار پول دارن از دست میدن، پول زیادیه براشون. یک کشتی هم نتونسته بدون اجازه ما رد بشه و نیروی دریایی ما کار فوق‌العاده‌ای انجام داده. هیچ کشتی به بندرهای ایران نمیره، همونطور که میدونید، یا از بندرهاشون بدون اجازه ما خارج نمیشه. ما اورانیوم غنی شده اونها رو لازم نداریمش. احتمالاً بعد از اینکه بگیریمش نابودش خواهیم کرد، ولی اجازه نخواهیم داد که اونا در دست بگیرنش. صحبت‌های دونالد ترامپ در شرایطی که در کنگره آمریکا همچنان مخالفان ترامپ برای کاهش اختیارات جنگی رئیس جمهوری در تلاشن و احتمال داره امروز در مجلس نمایندگان هم درباره طرح کاهش اختیارات رئیس جمهوری رأی‌گیری بشه. خبرنگارانمون سمیرا قرایی از کاخ سفید و مرضی حسینی از کنگره با ما هستند. سمیرا، حرف از مذاکره هست ولی سیگنال هایی که چه از آقای ترامپ میاد چه حرف‌های منتسب به مجتبی خامنه‌ای نشان از نزدیک شدن دو طرف نداره. دهنده اینه که اختلافات اتفاقا خیلی عمیقه و هیچ تفاوتی مثلا با 4 هفته پیش نکرده. این بحث اورانیوم غنی‌سازی شده مدفون بیش از 440 کیلوگرم فرداد همچنان بحث داغی هست. رویترزیه که چند تا منبع در داخل ایران، منابع رسمی از جمهوری اسلامی داره که میگن مجتبی خامنه‌ای یک دستور اکید داده که این اورانیوم نباید خارج بشه و باعث میشه که اینها دست بالا رو داشته باشن وقتی این اورانیوم رو در اختیار دارند. برگ برندشون هست و اگر که این رو از دست بدن، اگر این اورانیوم از خاک ایران خارج بشه، دفعه بعدی اسرائیل و ایالات متحده خیلی راحت‌تر میتونن به جمهوری اسلامی حمله بکنند. هرچند این خبر اینجا در کاخ سفید تکذیب شد و میگن چنین ادعاهایی درست نیست. با این همه روشن نیست که آیا اساساً گفتن چنین حرفی از سمت مجتبی خامنه‌ای داره تکذیب میشه یا نه. ماده‌ای هست در اون تفاهم نامه‌ای که قرار طرفین امضا بکنند که اون ماده به روشنی تاکید میکنه که اورانیوم باید بیاد بیرون. عین این صحبت رو آقای ترامپ امروز اینجا انجام داد در جمع خبرنگاران. ازش راجع به این گزارش رویترز و اظهارات مجتبی خامنه‌ای بر فرض زنده بودن او پرسیدند. آقای ترامپ گفتش که این اورانیوم خارج میشه و به ایالات متحده میاد. این چندمین باره فرداد که آقای ترامپ مصره که این اورانیوم غنی‌سازی شده باید وارد آمریکا بشه، چون خود همین هم محل بحثه. یعنی
یعنی اگر جمهوری اسلامی حتی با از دست دادن این اورانیوم موافقت بکنه، بحث این که به چه شکلی باید از دست بده خودش به حل مناقشه است. آیا میره چین، آیا میره روسیه، آیا میاد آمریکا، آیا در داخل خاک ایران جلو چش بازرسان و آژانس رقیق میشه یا نه؟ همه اینها الان سوال آقای ترامپ میگه میاد با ایالات متحده بهش نیازی نداره ولی خواهد گرفت و اون رو نابود خواهد کرد. در جای دیگری از صحبت آقای ترامپ میگه که ما دنبال توافقیم، ما میخوایم که به یک توافق برسیم با جمهوری اسلامی، ولی این جمله ادامه داره. ادامهش اینه که اجازه نخواهیم داد که جمهوری اسلامی به سلاح هسته‌ای دست پیدا بکنه. بریم بخشی از صحبت آقای ترامپ رو بشنویم. داریم الان باشون مذاکره میکنیم و خواهیم دید، ولی به هر حال چه اینجوری چه جور دیگری ما به هدفمون خواهیم رسید. نمیتونن به سلاح هسته‌ای دست پیدا کنن. ببینید من به شما میگم که این مهمترین چیزی است که در نظر ماست و کاری که رسانه‌ها میکنن که درست اونجایی که باید حرف طوری قطع میکنن که پیام خودشون منتقل کنن، برای اینکه این وضعیت منجر خواهد شد به اینکه کشوری که خیلی‌ها میگن دیوونه است سلاح هسته‌ای داشته باشه و ما اجازه نخواهیم داد که این اتفاق بیفته. اگر اینطور بشه شما جنگ هسته‌ای خواهید داشت در خاورمیانه، اون جنگ به اینجا هم آتشش سرایت خواهد کرد، به اروپا هم همینطور و اینطور نخواهد شد. این مهمتر از هر چیزی است و از نظر من هیچ چیزی مهمتر از این نیست که ما نباید اجازه بدیم ایران به سلاح هسته‌ای برسه و همین کارو خواهیم کرد. فردا در این شرایط آیا احتمال حصول توافق وجود داره یا نه؟ این سوالیه که امروز از آقای روبیو پرسیدن. 2-3 روز پیش هم آقای ونس ازش سوال مشابهی رو پرسیدن. هر دو نفر میگن که نمیتونن بگن که توافق شدن نیست. یعنی اطمینانی وجود نداره در این شرایط که ما بگیم حتما بین آمریکا و جمهوری اسلامی یک توافق شدنی است، ولی هر دو نفر مصرن که رئیس جمهور که رئیسشون هست یک توافق میخواد و اینها همه تلاششون رو خواهند کرد که بتونن زمینه بروز یک تفاهم یا یک توافق رو فراهم بکنن. ما سفر هیئت پاکستانی رو داریم روز پنجشنبه به ایران و تحولات این چنینی بسیار زیاده. قطری ها آمدند یک متن دیگری رو ظاهرا تهیه کردند. باز مناقشات اینجا وجود داره. روشن نیست که این متن قطری ها چه تفاوتی با متن پاکستانی ها داره. قطر این وسط چه نقشی رو داره ایفا میکنه. همه این پرسش ها الان مد نظر هست و مطرح هست و در کنار این مباحث فنی بحث تنگه هرمز هم همچنان به نظر میرسه که یک گره کور باشه. آقای روبیو، آقای ترامپ میگن که عوارض جمهوری اسلامی بخواد بگیره قابل قبول نیست. آقای روبیو میگه اصلا میتونه این کاملا رسیدن به یک توافق رو غیر ممکن بکنه. این شرایطی که جمهوری اسلامی پیش آورده میدونیم که گسترده هم کرده کنترل خودش رو بر تنگه هرمز. روز گذشته در شبکه اکس آمد اون سامانه‌ای که این تنگه هرمز رو از سمت جمهوری اسلامی کنترل میکنه، آمد یک پستی رو منتشر کرد که فجیره در امارات رو هم الان اینا در بر میگیرن. یعنی معتقدن که فجیره که حتی در شرق تنگه هرمز هست نیازی نداره هیچ کشتی و تانکری از تنگه هرمز عبور بکنه. اگر که داره فجیره رو ترک میکنه، اینها میگن حتی اون هم تحت کنترل ما خواهد بود. خود اون در کنار غنیسازی، آیا تعلیق غنیسازی پذیرفته است یا نه، اون اورانیوم چه سرنوشتی خواهد داشت، همه اینها در کنار تنگه هرمز تا اینجا به رغم اینکه همه خبرها مؤید حصول یک تفاهمه، ولی به نظر میرسه که اینها جزو مهمترین موانع بخواد باشه فردا در راه رسیدن به یک تفاهم. و مرز اونجا در کنگره هم با بالا رفتن احتمال دور جدید جنگ به نظر میرسه که همینطور فشارهای بیشتری برای مهار کردن قدرت رئیس جمهوری در جریان هست. یک بار که سنا هرچند با فاصله کم ولی موفقیت آمیز طرحی رو مطرح کرد، الان به نظر میرسه که اقدامات بیشتری هم در جریانه. هر لباسی اینجا در کنگره آمریکا به خاطر اینکه هم در طرف مجلس سنا دارن یک قطعنامه رو تصویب میکنن، یک آشتی بودجه رو تصویب میکنن برای اینکه بودجه این جنگ رو به نوعی تامین کنن. از اون طرف هم در مجلس نمایندگان قرار هست قطعنامه رو برای پایان این جنگ تصویب بکنن. به طور کلی تمام راهروهای کنگره آمریکا امروز اینجا موضوع ایران هست، لابی ها هست، مناظره های بسیار شدید در جریان هست بین اعضای هر دو حزب. بیرون از کنگره آمریکا تظاهرات هست مرتبط با این جنگ. یک
تعداد جمع شدن، اومدن قیمت بنزین رو در تمامی ایالت‌های آمریکا نصب کردن، یک فضای بسیار بزرگی از مقابل کنگره آمریکا رو اختصاص دادن به مخالفت‌هایی که نسبت به این جنگ دارن. اما از مجلس نمایندگان اگر شروع بکنم، الان خبرش نهایی شد، یعنی تمام امروز مشخص نیست که برنامه کنگره آمریکا چه هست. عموما این برنامه رو از ساعت 9 صبح هر روز اعلام میکنن، اما اینقدر این تنش سیاسی زیاد هست که الان که ساعت 2:30 بعد از ظهر ما تازه الان فهمیدیم برنامه ادامه روز کنگره چی هست. آیا قرار هست این قطعنامه‌ها، این لوایح تصویب بشه یا نه؟ الان خبر اومد که ساعت حدوداً 2.5 ساعت دیگه قرار هست اینها به رأی بگذارن در مجلس نمایندگان قطعنامه‌ای رو برای پایان جنگ در ایران. میگن حتما رأی میاره. این چیزی هست که مطبوعات میگن، به خاطر اینکه مشخصا حتی آکسیوز رفته صحبت کرده، کاشف به عمل اومده که قرار هست ریزش بیشتری رو ما امروز شاهد باشیم در بین حزب آقای ترامپ، حزب جمهوری‌خواه، افرادی که میپیوندن به دموکرات‌ها برای رأی دادن به پایان این جنگ. دفعه قبلی که در مجلس نمایندگان به رأی گذاشته شده بود 212 به 212 بود، یعنی یک نفر نیاز بود که این قطعنامه رو تصویب کنه. حالا صحبت از ریزش بیش از یک نفر هست. بازم تاکید می‌کنم این رأیی که امروز گذاشته میشه حتی به فرض تصویب به معنی این نیست که مشخصا از نظر قانونی دست ترامپ رو محدود میکنه، به خاطر اینکه بعدش مرحله بعدی سناست، رأیگیری نهایی، و بعد آقای ترامپ این حق رو داره که بر روی میز خودش این قطعنامه رو وتو بکنه. اما ضربه سیاسی محکمی خواهد بود برای ترامپ. اون از وضعیت مجلس نمایندگان که احتمالاً تا ساعت آینده مشخص خواهد شد. اما اینجا در مجلس سنا، در مجلس سنا اینها دارن چیزی رو به رأی میگذارن که بهش میگن آشتی بودجه‌ای، دارن بودجه این جنگ رو تصویب میکنن. این کار جمهوری خواه است. دموکرات‌ها گفته بودن ما بودجه‌های نظامی رو تصویب نمی‌کنیم تا تکلیف صورت حساب دقیق جنگ ایران رو به ما مشخص کنید. بیاین صورت حساب بدید و ما اون موقع اجازه میدیم که روند کار پنتاگون به نوعی مختل نشه. کاری که جمهوری خواه دارن تمام تلاششون رو میکنن که این کار رو، این بودجه جنگ رو در قبال بودجه پرونده‌های بزرگتری قرار بدن که از نظر قانونی به اونها اجازه میده حتی با مخالفت دموکرات‌ها هم اون رو تصویب بکنن. این سبک از بودجه‌ها عملاً 60 رأی نیاز داره، یعنی بیش از اکثریت نیاز داره که تصویب بشه. اما اگر اینها بتونن موفق باشن این کار رو امروز بکنن، با 51 رأی ساده میتونن بودجه جنگ ایران رو تامین بکنن و این به معنی هست که در واقع دست ترامپ رو حداقل از نظر مالی تا بخش بسیار زیادی باز خواهند گذاشت. باز هم مشخصاً تاکید می‌کنم که مجلس نمایندگان مشخص شده، اما مجلس سنا هنوز من می‌بینم خبرنگارها سرگردانن، این ور اونور نمیدونن که تکلیف برنامه‌های روزشون چه است، به خاطر اینکه به نظر میرسه که هنوز جمهوری خواهان نتونستن به اجماع نظر برسن. ممنونم از هر دوی شما. مرضیه حسینی از کنگره و سمیرا قرایی از کاخ سفید. شهیر شهید ثالث، تحلیلگر روابط بین‌الملل و مسائل ایران از کلگری با ماست. آقای شهید ثالث، الان چند تا منبع مختلف دارن میگن که مجتبی خامنه‌ای گفته که اورانیوم نباید از ایران خارج بشه، از خبرنگار الجزیره گرفته تا العربیه تا حتی رویترز هم الان گزارش مشابهی داده. چقدر فکر میکنید که این میتونه مانع رسیدن به توافق باشه؟ اون گزارشی آقای فرزاد العربیه داده که قرار هستش یه طرح 9 ماده‌ای بین دو طرف به امضا برسه که این در واقع بخشی از این طرح این هستش که مذاکرات در مورد جزئیات ظرف 7 روز آغاز بشه. به نظر من هیچ نوع توافقی در این مرحله امکان نداره به نتیجه برسه بدون بحث‌های ما میدونیم حالا برجام حدود 2 سال طول کشید دیگه. اینکه حالا آیا آقای خامنه‌ای همچین دستوری داده یا همچین منعی رو ایجاد کرده واقعا ما نمیدونیم، چون همونجور که شما هم گفتین اخبار ضد و نقیض هست. ولی به هر صورت به نظر من امکان این که اجازه بدن این 400 کیلوگرم اورانیوم غنی شده 60% از ایران خارج بشه کم هست. ولی این استدلالی که پشت این قضیه هستش خیلی جالبه برای من، که میگن اگر این از دست ما خارج بشه دفعه بعد اسرائیل آسونتر، یعنی چی آسونتر میتونه حمله بکنه؟ شما برنامه هسته‌ایتون کامل سر جا بوده، 400 کیلوگرم که اورانیوم غنی شده داشتیم. خب امریکا و اسرائیل اومدن به شما حمله کردن، این وضعیت هم که ایجاد شده. اصلا من متوجه نمیشم واقعا این اهرامی که اینا میخوان دستشون نگه دارن چی است. ولی اون چیزی که الان العربیه میگه و این 9 ماده که جنگ در همه جبهه‌ها قطع بشه، ظرف 7 روز مذاکرات شروع بشه، یک کمیته تشکیل بشه برای حسن انجام توافق و به اصطلاح گفتگوها،
به نظر من این بعید به نظر نمیرسه ممکنه یه همچین چیزی عملی بشه. ضمن اینکه آزاد شدن کشتیرانی هم در خلیج فارس هم دریای عمان، یعنی اینکه هم تنگه هرمز باز بشه و هم امریکا دست از محاصره جمهوری اسلامی برداره. به نظر من این مجموعه شاید این چیزی که العربیه گزارش کرده منطقی به نظر برسه، برای اینکه بعد برن وارد جزئیات بشن. آیا توی جزئیات که رفتن اون مثال انگلیسی که میگه شیطان در جزئیات هست، واقعا توی جزئیات میتونن به نتیجه برسن، از جمله همین مسئله که شما 400 کیلوگرم مطرح کردی. ولی امریکا به نظر من تقریبا غیر ممکنه بدون حل مسئله 400 کیلو و باز شدن تنگه هرمز دست از این جنگ بکشه و از اونجا خارج بشه. ضرب المثل انگلیسی گفتید، یک ضرب المثل انگلیسی دیگه میگه بلاهت اینه که یک کار رو همش تکرار بکنید و انتظار نتیجه متفاوت داشته باشید. الان چندین باره که دارن چانه زنی میکنن و به نتیجه‌ای نمیرسند. الان پاکستانی ها با چه امیدی به تهران میرن وقتی میبینن طرف ایرانی میگه سر موضوع اصلی اورانیوم رو حاضر نیست خارج بکنه، طرف آمریکایی میگه اورانیوم رو میخوان کامل نابود بکنن؟ بله، این من گفتم اون چیزی که حالا گزارش العربیه هستش و یک توافق کلی است، به نظر من منطقی تر به نظر میرسه تا همین الان بخوان راجع به این مسائل با هم دیگه بحث بکنن، به خصوص مسئله 400 کیلوگرم که حساس هم هست. شاید پاکستانی ها، من نمیدونم این به اصطلاح طرح توافقی که پاکستانی‌ها دادن چقدر انطباق داره با اون چیزی که الان العربیه گزارش کرده یا اون چیزی که قطری‌ها اومدن پیشنهاد کردن. اونچه که مسلمه باید جنگ خاتمه پیدا بکنه، بعد اینا وارد این جزئیات بشن. غیر ممکنه که با ورود به جزئیات ابتدا و بعد موکول کردن به خاتمه جنگ اینها به نتیجه برسن. و چیز جالب اینجاست، جمهوری اسلامی واقعا، شما میدونید من منتقد سیاست‌های اسرائیل هستم، بارها توی برنامه خود شما در جریان غزه بودم. این حرف کسی است که منتقد اسرائیل است، ولی آخه اسرائیلی که 1500 کیلومتر با ایران فاصله داره، منافع ملی ایران رو هم تهدید نمیکنه. این چه بساطیه که شما 50 سال تو اون مملکت درست کردین. از روز اولم گفتین اسرائیل باید نابود بشه، در حرف هم نبوده، در عمل هم بوده. تمام دشمنان اسرائیل رو در اطرافش مسلح کردیم و با این جریان واقعا به نظر من عامل اصلی شروع این جنگ شما بودید. آخه نه دعوای ارضی دارین، نه منافع ملی ایران رو تهدید میکنه اسرائیل. این وضعیتیه که شما برای مملکت درست کردید و هنوزم پا بر جا هستین. 57 کشور اسلامی وجود داره، تنها کشوری که میگه اسرائیل باید از بین بره تو این 57 کشور جمهوری اسلامی هست. خب با این تفاوت که کشورهایی هستن مثل عربستان سعودی، پاکستان، متحدین نزدیک امریکا هستن، هیچ کدومشون اسرائیل رو به رسمیت نشناختن، رابطه با اسرائیل ندارن، ولی کسی نمیاد بگه اسرائیل باید از بین بره و وضعیت مملکت رو به این روز بندازه، چون با منافع ملی کشور نمیخونه. هیچ توجیهی جز ایدئولوژی این حرکت نداره و این مملکت رو به این فلاکت کشوندن و به نظر من همین وضعیت هم اگر بخوان ادامه بدن، این جنگ امروز هم قطع بشه، باز 2 سال دیگه ممکنه شروع بشه. ممنونم از شما. شهیر شهید ثالث، تحلیلگر روابط بین الملل و مسائل ایران از کلگری. در میانه مذاکرات ایران و آمریکا، اسوسییتد پرس میگه احمد وحیدی، فرمانده سپاه پاسداران، به یکی از چهره‌های اصلی در شکل‌دهی به موضع سخت جمهوری اسلامی در مذاکرات مربوط به پایان جنگ با آمریکا تبدیل شده. به نوشته این خبرگزاری، بعد از افزایش ابهام درباره وضعیت رهبری جمهوری اسلامی و تشدید رقابت‌های داخلی، نفوذ جریان‌های تندرو در ساختار قدرت ایران بیشتر شده. مؤسسه مطالعات جنگ مستقر در واشنگتن هم گفته احمد وحیدی و حلقه نزدیک به اون نه تنها کنترل پاسخ نظامی جمهوری اسلامی، بلکه کنترل سیاست مذاکراتی تهران رو هم در دست گرفتن. خبرنگارمون اردوان روزبه از استودیو دیگر ما در واشنگتن با ماست. اردوان، بیشتر به ما بگو که این گزارش اسوسییتد پرس دقیقاً چه میگه؟ گزارش اسوسییتد پرس به طور مشخص به تغییر موازنه قدرت در داخل ایران میپردازه. اون اشاره میکنه به اسم احمد وحیدی، کسی که در حال حاضر با توجه به کشته شدن علی خامنه‌ای در عمل در رأس قدرت تصمیم گیری قرار گرفته. گویی این که پس از کشته شدن اون در 28 فوریه تاکنون مسئله رهبری توسط مجتبی خامنه‌ای مطرح میشه، اما اسوسییتد پرس تاکید میکنه که در عمل هسته اصلی تصمیم گیرنده
به خصوص در حتی بحث مذاکرات هم احمد وحیدی هستش، کسی که دیدگاهش به طور مشخص انقلاب دائمی و مقاومت بیپایان هستش. فردی که از نظر اسوسییتد پرس تاکید میکنه باور داره در هر جایی در صورت امکان باید آمریکا رو به چالش کشید. به همین دلیل هستش که اسوسییتد پرس میگه در عمل حتی تیم هایی که با اندکی مدارا به اسلام آباد رفتن خیلی زود خلع شدن، نظیر قالیباف و دیدگاه های نزدیک به قالیباف و حتی عدم قدرتگیری نیروهایی که ممکنه متعادل تر باشن و در نتیجه سیاست های کلی راهبردی رو در حال حاضر این فرد تعیین میکنه. گزارش اسوسییتد پرس در بخش دیگه به سابقه این آدم هم اشاره میکنه. فردی که سابقه نقش داشتن و در تشکیل سپاه قدس داشته، در انفجار آمیا در 1994 نقش داشته، در انفجار برج‌های خبر در عربستان سعودی در 1996 نقش داشته. این فرد یکی از عناصری محسوب میشه که در سرکوب 1401 در انقلاب مهسا در ایران نقش کلیدی بازی کرده و راهبردهای عملیاتی رو علیه مردم اداره کرده. این گزارش در نهایت در بخش دیگری از صحبتش تاکید میکنه که اگرچه مجتبی خامنه‌ای فردی است که در نهایت به نظر میرسه تصمیم‌های اون داره ابلاغ میشه، که البته ما گزارشی پیش از این داشتیم که اصلا نمیشه به طور مشخص گفت مجتبی خامنه‌ای در شرایط فعلی آیا میتونه واقعا نقش فعالی رو بازی کنه یا نه. اینجاست که یکی از عناصر کلیدی اگر فرض کنیم مجتبی وجود داشته باشه به طور مشخص این روزها احمد وحیدی هستش. در بخش دیگری از گزارش همچنین تاکید میشه که احمد وحیدی کسی است که داره دستورها رو به نوعی با در نظر گرفتن بودن مجتبی به دیگران ابلاغ میکنه و در نتیجه سیاست راهبردی جمهوری اسلامی رو این فرد در حال حاضر به صورت سیستماتیک داره اداره میکنه. در بخش دیگری در پایان این گزارش البته تاکید میکنه که حکومت یک نفره دیگه وجود نداره. در واقع نکته مهم این گزارش در گزارش اسوسییتد پرس اینه که ما دیگه با مدل راهبردی رهبری یک نفره و تصمیم‌گیری‌های کاملا بارز، حضور در میدان‌ها روبرو نیستیم. به دلایل مختلف از جمله خلأ مدیریت، خلأ رهبری، خلأ امنیت و نگرانی از این که هر کسی که دیده بشه میتونه هدف ترور یا کشته شدن باشه، مدل رهبری به مدلی اجماعی تغییر کرده که به صورت امنیتی اداره میشه و این مدل امنیتی در حال حاضر به نظر میرسه دستی یکی از تندروترین افراد که سیاستش ایجاد درگیری با آمریکا هستش اداره میشه و این فرد کسی نیست جز احمد وحیدی. ممنونم از تو. اردوان روزبه از استودیوی ما در واشنگتن. همکار دیگرم مرتضی کاظمیان هم از لندن به ما پیوسته. مرتضی، گمانم با این لایه‌برداری هایی که آمریکا اسرائیل کردن خب خیلی هم جای تعجب نداره که بالاخره وحیدی الان یک مهره بسیار تاثیرگذاره، اما به نظرت وحیدی در تناقض، در رقابت، در مخالفت با چهره مثل قالیباف یا همسو و هم نظرن کم و بیش؟ تاریخ سیاسی ایران بعد از کشته شدن علی خامنه‌ای و طبیعتاً بعد از اون جنگ 40 روزه وارد یک مدار جدیدی شد، وارد یک دوران جدیدی شد و طبیعتاً نه فقط با حذف خامنه‌ای بلکه با ترور مثلا چهره‌های شاخصی مثل فرمانده سپاه پاسداران پاکپور یا علی لاریجانی، علی شمخانی و لیست متولی که وجود داره، اما بازیگران مهمی که حذف شدن طبیعتاً بازیگران جدیدی در صحنه سیاسی ایران محل اقتدار خودشون رو دارن هم تثبیت میکنن، هم دایره نفوذ خودشون رو گسترش میدن. اما اون چیزی که مهم اینه که کسی مثل وحیدی چون جانشین فرمانده کل سپاه پاسداران بود، خود به خود شد چهره اول سپاه پاسداران و چون ما با یک حکومت نظامی در ایران روبرو هستیم و اساساً هیچ حزب رقیبی وجود نداره، هیچ سازمان یافتگی به جز سپاه پاسداران در حال حاضر اون هم در شرایط جنگی در کشور وجود نداره، فردی مثل وحیدی با یک پیشینه بیش از 4 دهه فعالیت امنیتی، نظامی و البته یک کارنامه سیاهی در نقض حقوق بشر، چه در داخل ایران چه در اقدامات مغایر طبیعتاً نظم بین المللی در خارج،
این موقعیت متوایزی پیدا کرده. یعنی اینکه سپاه پاسداران چتر امنیتی اصلی گرداگرد و پیرامون مجتبی خامنه‌ای هست، این مجال رو طبیعتاً میده به کسی مثل وحیدی یا مثل ذوالقدر دبیر شورای عالی امنیت ملی یا فدوی از مقام‌های ارشد سپاه یا حتی محمد علی جعفری که اینها تبدیل میشن به بازیگران مهمتر، چون هم اطلاعات اینها در واقع در اختیار مجتبی خامنه‌ای از اون کریدوری که وجود داره طبیعتاً تزریق خواهد شد، هم در سیاست‌گذاری دست بالاتری دارن. به این معنا کسی مثل قالیباف به حاشیه قدرت بیش از پیش داره رانده میشه یا مجبور رویکردهای بوروکراتیک، واقع نگرانه، مصلحت اندیشانه، عملگرایانه خودش رو تنظیم کنه با این رویکردهای یا متوهمانه یا آخرالزمانی یا ایدئولوژیک و امنیتی کسانی مثل وحیدی در صدر سپاه و آنچنان که گفتم کسی مثل فدوی، ذوالقدر و محمد علی جعفری. ترامپ بارها در صحبتاش گفته که ما لایه اول و دوم و سوم رهبری رو در ایران زدیم، الان به قول و آدمای بسیار منطقی تری دارن با ما صحبت میکنن. ولی اگر دوباره به نظرت رویارویی صورت بگیره، یک لایه برداری دیگر در جمهوری اسلامی صورت بگیره، اون طیف بعدی چه چهرهایی میتونن باشن؟ با اطمینان میشه گفت که در صدر چهرهایی که الان بازیگر سیاسی هستن در ایران، جدایی از مجتبی خامنه‌ای که یک جایگاه نظم بخش داره سیستم مبتنی بر ولایت مطلقه فقیه رو بازتولید میکنه، اون هم وقتی که گره میخوره اسم او با خود علی خامنه‌ای، جدایی از مجتبی خامنه‌ای با اطمینان میشه گفت نفر بعدی وحیدی فرمانده کل سپاه پاسدارانه و البته در مراحل بعدی ذوالقدر، محمد علی جعفری، فدوی، قالیباف و طبیعتا افرادی مثل اژه‌ای، رادان که در حوزه عملیاتی سرکوب نقش دارن و اگر ایالات متحده یا اسرائیل بخوان کاملا برن به طرف دگرگونی نظام سیاسی، طبیعتا هدف قرار خواهند داد کسی مثل حتی پزشکیان و چهرهای این گونه رو. اما این چیزی که مهم هستش این که حذف این بازیگران جایگزین زیادی رو در اختیار نیروهای باقی مانده قرار نمیده. من به این رو هم فقط تکمیل کنم که در اون فهرست من فراموش کردم اشاره کنم به موسوی فرمانده کل هوافضای سپاه و عبداللهی رئیس قرارگاه خاتم الانبیا، قرارگاه اصلی جنگ در ایران، که اینها طبیعتاً چهرهایی هستند که بسیار میتونن موثر باشن در اون جدال و درگیری نظامی. و عبداللهی و موسوی طبیعتاً بعد از وحیدی به عنوان فرمانده کل سپاه میتونن هدفهای اصلی باشن، اما در حوزه سیاستگذاری و اقدام راهبردی در حکومت همچنان که گفتم باز وحیدی و اون چهره‌های اصلی بازیگر مثل ذوالقدر و جعفری الان بیشتر دارن ایفای نقش میکنن، علاوه بر کسی مثل مجتبی خامنه‌ای که محفوظه یا طائب یا چهره‌ای که از او یاد میشه به نام خاموشی از روحانیون ارشدی که الان گویا در کنار مجتبی خامنه‌ای به بازیگران سیاسی پیوسته. ممنونم از تو. مرتضی کاظمیان از لندن. نشست وزیران خارجه کشورهای عضو ناتو در سوئد آغاز شده. نشستی که تمرکز اصلیش روی جنگ اوکراین، امنیت اروپا و تنش‌های خاورمیانه است. امنیت انتقال انرژی از تنگه هرمز هم یکی از موضوعات مهم این اجلاس اعلام شده. گزارشی ببینیم از همکارم مهران عباسیان. اولین روز از نشست 2 روزه ناتو در هلسینگبوری، شهر بندری در جنوب سوئد، به پایان رسید. روز اول بیشتر اختصاص به خوشامدگویی به وزرای خارجه اعضای ناتو داشت. کارل گوستاو 16ام پادشاه سوئد همراه با اولف کریسترسون نخست وزیر و ماریا مالمر در باغ سلطنتی شهر هلسینگبوری در واقع خوشامدگویی کردند و میزبان 31 وزیر خارجه ناتو بودند از کشورهای مختلف. قرار بود که مارک روبیو هم در این مراسم حضور داشته باشه، چیزی که ماریا مالمر در رسانه‌های سوئدی به او خوشبین بود که خیلی وقت آمریکا در خیلی از نشستایی که ناتو در اروپا داره شرکت نمی‌کنه، اما قراره در هلسینگبوری شرکت داشته باشه. اما من مارک روبیو رو در بین جمعیت، در بین وزرای خارجه اعضای ناتو ندیدم، اما خب ماریا مالمر میگه که او امشب میرسه و به شهر مالمو میره و فردا صبح در نشست رسمی حتما حاضر خواهد بود. اما اعضای دیگه ناتو و وزرای خارجه همگی در کنار هم هستن. قراره در
مورد افزایش بودجه نظامی کشورهای عضو ناتو فردا اینجا با هم گفتگو کنند. پادشاه سوئد گفت زمانی که سوئد به ناتو پیوسته امنیت این کشور بیشتر تأمین شده. البته تأکید هم کرد که با پیوستن کشورهای نوردیک به ناتو مانند فنلاند و سوئد مطمئناً ناتو قوی‌تر شده. اولف کریسترسون هم و همچنین وزیر خارجه ماریا ماملر دوتاشون به این اشاره داشتن به ناوگان سایه، ناوگانی که مربوط به روسیه هست و بسیاری از کارهای مخرب و در دریای بالتیک توسط این ناوگان روسیه انجام داده. اشاره کردن که باید با این ناوگان بیشتر این کشورها با هم متحد بشن تا بتونن با این ناوگان سایه مبارزه کنن. قراره حمایت بیشتری از اوکراین بکنن. وزیر خارجه اوکراین هم در اینجا حضور داره به عنوان مهمان ویژه در کنار وزرای خارجه اعضای ناتو. یکی دیگه از مواردی که قرار فردا درباره اون بحث و گفتگو بشه درباره بحران در خاورمیانه هست و همچنین تنگه هرمز. خب انرژی و گرانی انرژی در اروپا در این جلسه قرار مطرح بشه و مطمئناً تنگه هرمز جزو مواردی هست که در اون رو به بحث و گفتگو خواهند گذاشت. امروز اولف کریسترسون نخست وزیر سوئد درباره افزایش بودجه کشورهای مختلف اروپایی که در ناتو حضور دارند گفت که سوئد 4 ناو نظامی پیشرفته از فرانسه خریداری کرده و قرار این در واقع به ناوگان پیشرفته سوئد بپیونده. یکی از موضوعهایی که در این جلسات در مورد اون بحث میشه افزایش بودجه نظامی کشورهای مختلف است تا بتونن بهتر دفاع بکنن. موردی که خیلی مهمه و مطمئناً با حضور مارک روبیو این بحث مورد حمایت کشورهای مختلف قرار میگیره نقش آمریکاست. نقش آمریکا این که چقدر میتونه تأثیر در امنیت اروپا بذاره. فردا صبح با سخنرانی مارک روته دبیر کل ناتو قراره این جلسه رسما آغاز کنه کار خودش رو و مطمئنا موارد متعددی مورد بحث و گفتگو خواهد گرفت. انور قرقاش مشاور ارشد رئیس دولت امارات گفته بعضی رفتارهای جمهوری اسلامی در سالهای گذشته باعث شده اعتماد کشورهای خلیج فارس به ایران از بین بره. او در شبکه اکس نوشته کشورهای منطقه سالها با آنچه رفتارهای تهدیدآمیز و زورگویانه ایران خوانده روبرو بودند و تاکید کرده کنترل تنگه هرمز یا تعرض به حاکمیت دریایی امارات فقط یک خیال پردازیه. قرقاش همچنین گفته بازسازی اعتماد با شعار ممکن نیست و نیاز به احترام عملی به حاکمیت کشورها داره. علیرضا نوریزاده مدیر مرکز پژوهش‌های ایران و عرب با ماست. آقای نوریزاده، آقای قرقاش در حال این حرفو میزنه که همین تازگی سپاه پاسداران نقشه‌ای رو منتشر کرده از مناطقی رو که به زعم اونها در کنترل نیروهای سپاه پاسداران هست، از غرب امارات گرفته تا شرق در فجیره میرسه به بالای خاک ایران و به نظر میسه که حتی آبهای ساحلی امارات و عمان رو هم تصورشون بر این هستش که الان در کنترل سپاه پاسداران هست. اما در عین حال امارات به نظر میرسه که تنها صدا در شورای همکاری خلیج فارس که اینقدر رسا در مقابل جمهوری اسلامی ایستاده. چرا به نظرتون چنین ریسکی رو اماراتی ها دارن به جان میخرن؟ درود بر شما جناب فرزاد و بینندگان شما. خصوصا از کم امارات در بین کشورهای شورای همکاری خلیج فارس از همه بیشتر ضرر دید. شما نمیدونید، من دیدار کردم، اصلا امارات دگرگون شد. شما شاهد کشوری بودید که روزانه هزاران تن می آمدن و امروز شاهد این هستید که هزاران تن میرن. سرمایه گذاری متوقف شد. در درون شهر حالت نگرانی و بی‌اعتمادی بسیار زیاد. حتی کارگرایی که از شبه قاره میان پاکستان، بنگلادش، نپال و غیره. بنابراین میخوام بگم امارات حس میکنه که این خنجری که جمهوری اسلامی از پشت بهش زد اساس و هویت و وجودش رو هدف قرار گرفته. شاید یه نوعی همون احساسی که اسرائیل داره و امارات سوالش اینه چرا؟ ما از زمان جنگ ایران و عراق با ایران راه اومدیم، دروازه ایران به روی جهان بودیم، اقتصادش بر کشور ما حضور گسترده داشت و ما از اینجا هر چه رو میخواستن تامین میکردیم. چرا؟ 90,000 شرکت داشتن در ابعاد مختلف.
هزاران ایرانی اینجا بودن و می آمدن و می رفتن با تسهیلات. چرا؟ این سوالا رو من شنیدم، از مقاماتشون شنیدم و همشون زیر این معمان که چرا ما که در جنگ آمریکا با جمهوری اسلامی، چه در جنگ اول چه دوم، ما که مداخله آنچنانی نداشتیم، چه شد؟ کشورهای دیگری بودن در منطقه که بسیار بیش از ما مشارکت داشتن. ببینید همین احساس شما در سعودی و بحرین هم هست، منتها به نسبت وضع این کشورها یا در کویت واکنش ها مختلفه. کویتی ها همیشه دنبال در سایه رفتن و آرام بودن بودن. سعودی ها به اهداف بزرگتری نگاه میکنن. اونا به آقای ترامپ فشار میارن که تو نمیتونی گرگ زخمی رو بگذاری و به جون ما بیاندازی، بگذاری بری، تو این وضع به وجود آورد. و الان امارات متحد شده اسرائیل در همه ابعاد، گنبد آهنین رو براشون آورده، حمایتشون میکنه، از نظر امنیتی بهشون اطلاعات میده. همه اینها وضعیت اسرائیل رو مختلف. شما با مردم عادی هم حرف میزنید دیگه دشمنی با اسرائیل اصلا وجود نداره. در واقع جمهوری اسلامی امارات رو هل داد توی بغل اسرائیل. یک مقدار آیا فکر نمی‌کنید ریشه در این داره که اتفاقا امارات با اینکه کشور ایدئولوژیکی نیست، اما همین ایدئولوژیک نبودنش کاملا 180 درجه با نگاه جمهوری اسلامی متفاوته؟ یعنی جمهوری اسلامی کشوری بسته و درونگراست، امارات بسیار باز، میزبان تقریبا تمام کشورهای دنیا است از جمله اسرائیل. رویکرد جمهوری اسلامی مخالفت و تلاش برای نابودی اسرائیل، اسرائیلی‌ها در امارات نه تنها میرن و میان، خیلی هاشون الان اونجا زندگی میکنن. یعنی این تناقضه انگار یک آینه گذاشتید و کاملا هر آنچه که ایران هست برعکسش رو داره امارات نشون میده به شما. کاملا امارات به سوی جامعه باز داره میره به سرعت. این نه فقط در امارات، شما در سعودی هم میبینید، کویت که اصولا جامعه باز بود، بحرین بازتر از همه، عمان همینطور، قطر هم تا حد. ولی در مورد امارات اینطور که شما دارید میگید، نگاه اینا به جلو بود. شما وقتی میبینید یه دختر 25 ساله اپلای میکنه که من میخوام وزیر بشم، یه ما بعد وزیر میشه، شما با یه جامعه متفاوت روبرو هستید که 47 ساله 600 تا آدم میرن و میان، رئیس میشه، معاون، استاندار، وزیر، دوباره برمیگرده مدیر، دوباره، یعنی یه مجموعه دور خودشون دارن میچرخن. امارات شما هر روز با چهرهای تازه، از لحظه‌ای که وارد میشین تو فرودگاه، تو تمام کشورهای حاشیه خلیج فارس، شما با جوانان، دختر و پسر روبرو میشید که دارن تغییر جامعه رو به مسافر تازه وارد فریاد میزنن. و در درون جامعه تو شما به هر وزارت خونه مراجعه میکنید، اگر وزیر 50 سالشه، معاوناش 25 سال 30 ساله. خب این یه جامعه با ایران خیلی فرق داره. ما هنوز مسئله حجاب رو داریم، هنوز مسائل دیگر رو داریم. مثلا یه مورد براتون میگم در مورد مشروب. خب در امارات تو رستوران عادی مشروب نمی نوشیدن، ولی الان خارجی ها میتونن در هتلشون یا در مکانهای مخصوص مشروب هم بخورن، یا دریا همینطور. جاهایی هست که خانواده ها میتونن زن و مرد با هم برن. همه اینا رو کنار هم بگذارید، مقایسه کنید با جمهوری اسلامی که میخواد ولایت امام زمان رو بر سراسر جهان برقرار بکنه. اونا به فکر نسل بعدیشونن، به فکر جواناشونن، کودکانشونن. کودک از لحظه که متولد میشه در پناه دولت تا آخرین روز زندگیش. آیا در ایران ما با همچی وضعی روبرو هستیم؟ نه. آقای نوری‌زاده، تا شما رو دارم اینم ازتون بپرسم، چرا سعودی ها بنابراین اینقدر هم صدا نیستن؟ چون چند سال پیش مثلا در موضعی که مقابل قطر داشتن، اگه به یاد داشته باشید، به نظر می‌رسید که ابوظبی و ریاض خیلی همصداتر هستن با اسلام سیاسی، اخوان المسلمینی که قطری‌ها متهمشون می‌کردن که مبلغش هستن مقابله می‌کردن. اما الان با اینکه خود عربستان هم ضربات زیادی از ایران خورده، به نظر می‌رسه که پشت پرده تلاش می‌کنه که با چانه زنی تبدیل بکنه این تنش رو به یک راهکار سیاسی. اجازه بدید من در برنامه شما بگم چنین نیست. سعودی ها
بیش از همه گریبان آمریکا رو گرفتن که تکلیف رو روشن. تو نمیتونی بیای منطقه‌ای رو که ما سعی میکردیم آرامش کنیم به این روز برسونی و بعدم بذاری بری به همین راحتی. نه، تکلیف رو باید روشن کنیم. این روزها فشارها خیلی زیاد بوده و ما شاهد این هستیم که سعودی در یک فراگشت عجیب غریب داره دنبال متحدان جدید میگرده. حتی موضوع ایجاد نیتو یا ناتو خاورمیانه الان روی میز قرار داره. بنابراین سعودی ها الان به دنبال اینن که خب اسرائیل که یاریشون میکنه، پاکستان که هست، این ارتباط رو وسیع‌تر بکنه. سعودی هم همجورن. منتها سعودی ها خیلی دوست ندارن روی تبلیغات، اما شما کافی است که به برنامه‌های العربی و الحدث نگاه کنید. خود من مشارکت میکنم توش و اینا نشون میده که نه، در پس پرده چیز دیگری جریان داره. سعودی ها به شدت عصبانی هن از آقای ترامپ، به شدت از جمهوری اسلامی عصبانی هن و به گمان من همه انتظارات اینه که حج تموم بشه. بعد از حج ما شاهد این خواهیم بود که این چفیه ها بازتر خواهد شد و ما لبخند یا خشم رو بهتر مشاهده خواهیم. ممنونم از شما. علیرضا نوری‌زاده، مدیر مرکز پژوهش‌های ایران و عرب با ما. یک گزارشی به چند لحظه پیش شبکه الحدث که آقای نوری‌زاده هم بهش اشاره کرد منتشر کرده. الحدث گفته که به نقل از یک منبع دیپلماتیک اعلام کرده که فرمانده ارتش پاکستان امشب به تهران سفر نخواهد کرد. این علیرغم گزارش اولیه بود که هیئت پاکستانی داره به تهران میره برای چانه‌زنی بین ایران و آمریکا. تصاویر زنده داریم از آنکارا، پایتخت ترکیه. هزاران نفر بعد از اون که دادگاهی در ترکیه رهبر اصلی اپوزیسیون رو برکنار کرد، مقابل مقر حزب جمهوریخواه خلق، حزب اصلی مخالف دولت ترکیه، تجمع کردند. این دادگاه با لغو کنگره سال 2023 حزب جمهوریخواه خلق که در اون ازگور اوزل به ریاست حزب انتخاب شده بود، حکمی صادر کرد که ضربه‌ای به مخالفان رجب طیب اردوغان رئیس جمهوری ترکیه محسوب میشه. تصاویر زنده رو میبینید از آنکارا، جایی که معترضان در خیابان‌ها جمع شدن. میخوام دوباره برگردم به خبر الحدث. همونطور که بهتون گفتم چند لحظه پیش، البته اینو خبرگزاری دیگر هنوز منتشر نکردن، اما گمان میره که اونطور که الحدث میگه گزارش کم و بیش درست باشه. گفته که شامگاه پنجشنبه به نقل از یک منبع دیپلماتیک اعلام شده که فرمانده ارتش پاکستان امشب به تهران سفر نخواهد کرد. این علیرغم گزارش‌های اولیه بود که قرار بود که هیئتی از پاکستان به تهران سفر بکنه برای میانجیگری بین ایران و ایالات متحده آمریکا. این همزمان هست با گزارش‌های دیگری که در ساعت‌های گذشته منتشر شده، از جمله توسط العربیه، که گفته رهبر جمهوری اسلامی مجتبی خامنه‌ای به اطرافیانش گفته که تحت هیچ شرایطی اورانیوم غنی شده در داخل خاک ایران به خارج از این کشور نباید انتقال پیدا کنه. این در تناقض کامل هست با حرفای دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا که به خبرنگاران گفته مواد غنی شده، اورانیوم غنی شده در ایران رو از این کشور نه تنها خارج خواهند کرد، بلکه اون رو به طور کامل نابود خواهند کرد و پس میگیرند. کمی پیشتر هم گزارش شده که ولادیمیر پوتین در سفرش به چین وعده داده که مسکو حاضر هست اورانیوم غنی شده ایران رو بگیره. بازم تصاویر زنده رو دارید می‌بینید از آنکارا، جایی که هزاران نفر بعد از اون که دادگاهی در ترکیه رهبر اصلی اپوزیسیون رو برکنار کرد، مقابل مقر حزب جمهوریخواه خلق، حزب اصلی مخالف دولت ترکیه، تجمع کردن. تصاویر زنده رو دارید می‌بینید از آنکارا. ممنونم که بیننده برنامه 24 امشب بودید. برنامه ما رو کمی دیرتر میتونید دوباره در یوتیوب ایران اینترنشنال هم ببینید. این توضیح هم بدم که کمی دیرتر، حدود 1 رو به دیگه، ساعت 11 به وقت تهران، با یک برنامه 24 دیگر همراه شما خواهیم.